امشب در 24 حملات تلافی جویانه بحرین و کویت به ایران، تحولی تازه در تنش فزاینده در منطقه. در میانه حملات متقابل آمریکا و جمهوری اسلامی، مراکز نظامی و مسیرهای ارتباطی در 4 گوشه ایران زیر ضربات ایالات متحده. ما برای بازپسگیری ایران از این رژیم اشغالگر ایستاده ایم. این مسیر آسان نیست، اما مقصد روشن است. شاهزاده رضا پهلوی میگه جمهوری اسلامی مسئول جنگ و وضعیت کنونی در ایرانه. او حکومت رو ضد ایرانی و مسئول ویرانی و انزوای کشور دونست. و افزایش نگرانی جامعه جهانی از ادامه اعدام‌ها در ایران. اتحادیه اروپا 5 قاضی دادگاه‌های انقلاب رو تحریم کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وال استریت ژورنال ساعتی پیش گزارش داد بحرین و کویت به طور محرمانه جنگنده هاشون رو برای حمله به اهدافی در داخل ایران اعزام کردند. اقدامی که اولین عملیات تلافی جویانه مستقیم این دو کشور علیه جمهوری اسلامی به شمار میره. در همین حال ارتش ایالات متحده در 13مین روز متوالی به مناطقی در ایران حمله کرده و بنابر گزارش‌ها چند انفجار در استان هرمزگان شنیده شده. همزمان دفتر نخست وزیری اسرائیل میگه بنیامین نتانیاهو سه‌شنبه در کاخ سفید با دونالد ترامپ دیدار میکنه. همه اینها در حالیه که در ادامه فشار حداکثری بر ایران، واشنگتن 4 فرد و 9 شرکت مرتبط با شبکه بابک زنجانی رو به اتهام دور زدن تحریم‌ها در فهرست تحریم‌ها قرار داده. خبرنگارمون مرضی حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، دیگه داریم وارد دومین هفته میشیم و اگر گزارش وال استریت ژورنال درست باشه به نظر میرسه به طور غیر رسمی بعضی از کشورهای منطقه هم حالا وارد جنگ شدن. به نظر میرسه درسته فرداد. برای من شخصا بسیار جالب بود. من یادم 1 ماه پیش در بین این مقالاتی که منتشر میشد من جایی خوندم میگفتن که وقتی که سنتکام عملیاتش رو در ایران متوقف شده اعلام میکنه، ما هنوز کلی موشک میبینیم در آسمان ایران. میگفت مال کی هست این موشک ها؟ چرا تکلیف این موشک ها مشخص نیست؟ الان این گزارش میگه بله، ما در یک جنگ تمام عیار منطقه‌ای قرار داشتیم. عربستان سعودی، امارات متحده عربی، کویت، بحرین، همه اینها همزمان داشتن به آسمان ایران حمله می‌کردن در پاسخ به حملات جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی هم که قطعاً آگاه بوده. حملاتی که میگفتم ما به پایگاه‌های نظامی آمریکا در این کشورها می‌کردیم عملاً پاسخی بوده به این حمله. یک جنگ تمام عیار منطقه‌ای. میگن اصلا سرکردگیش رو اماراتی‌ها داشتن. اماراتی‌ها اول شروع کردن، از همه هم محکم‌تر زدن و آخر هم بحرین و کویت، کشورهایی که می‌دونیم از نظر نظامی کوچکتر هستن، رو این اماراتی‌ها بودن که براشون چتر امنیتی درست می‌کردن، اطلاعات در اختیارشون قرار میدن که حملات رو در داخل ایران هدف قرار بده. ما دیدیم در دور دوم حملات جمهوری اسلامی امارات رو چندان هدف قرار نمیداد و من میبینم از بعضی از تحلیلگرا که میگفتن شاید یک مثلا سازوکاری صورت گرفته، یک تفاهم نامه‌ای بینشون هست، اما گویا مسئله همین بوده. جمهوری اسلامی از طرز واکنش‌های شدید امارات بوده که این حملات رو به نوعی کمتر کرده بوده. من همین 2 هفته پیش با سفیر امارات اینجا در واشنگتن که از دوستان استر خوبم هم هست صحبت کردم. اون به من میگفتش که از ماست که بر ماست. میگفت مشکل ما در منطقه این هست که ما نمیتونیم کشورها رو همه رو پشت هم متحد بکنیم و جمهوری اسلامی داره از این استفاده میکنه. منظورش به کشورهای عرب بود و به طور مشخص من فرضم بر این بود که به عربستان سعودی اشاره میکرد. این مقاله وال استریت ژورنال میگه کشورهای عرب منطقه به جایی رسیدن، اینها حاضر نبودن تغییر رژیم رو بپذیرن، حاضر نبودن دردسرش رو بپذیرن. حالا به جای رسیدن که میدونن این خاورمیانه اون خاورمیانه قبلی نیست. این خاورمیانه یعنی اینکه بودن در کنار هژمونی جمهوری اسلامی که از همیشه جسورتر شده. در نتیجه اونها دارن خودشون رو برای طولانی مدت عواقب این جنگ آماده میکنن. صحبت‌های ترامپ هم بسیار مهم هست. ترامپ هم امروز نکته اینو مطرح کرد که به باور بسیاری دکترین 5 ساله آمریکا رو تغییر داد. ترامپ حتی به روسی‌ها گفت روسی‌ها دوستای ما هستن. همین امروز این پست رو منتشر کرد. گفتش که ما به پوتین گفتیم شما به جمهوری اسلامی سلاح نفروش، ما هم به اوکراین سلاح نمیفروشیم. گفت اگر ما به ناتو سلاح میدیم بعد ناتو سلاحش رو به اوکراین میده، اون تقصیر ما نیست. یعنی کلا فضای سیاست خارجی آمریکا رو در قبال ناتو، در قبال اوکراین، چیزی که در طول 5 سال گذشته بوده تغییر داد و اگرچه به چینی ها هم اشاره کرد. در این بین در واقع گزارشایی که در کنگره آمریکا هم شنیده میشه مهم هست. صداهای جنگ طلب اینجا در کنگره به شدت افزایش پیدا کرده. رسانه دهل گزارش منتشر کرده که رفته با اون
سناتورهایی که در جنگ بودن، جنگ عراق، جنگ افغانستان، از اونو پرسید گفته شما چی میگید؟ و جالب هست سناتورهای جمهوری خواه همه گفتن که ما نه تنها خواهان جنگیم بلکه داریم ترامپ رو در واقع بهش اعمال فشار میکنیم. مثلا سناتور ویکر مصاحبه کرده گفته من در همین هفته 4 بار با ترامپ صحبت کردم و هر 4 بار بهش گفتم برو کار رژیم جمهوری اسلامی رو تموم کن، با این قائله اینطوری نمیشه ادامه داد. در این مصاحبه من رو هم با یکی از همین سناتورها بشنویم. Democrats are just, they're just wasting our time. دموکرات‌ها فقط وقت ما رو هدر میدن. به نظر من سوال اصلی اینه که آیا آزادی و ارزش‌های آمریکا ارزش دفاع کردن رو داره یا نه؟ من معتقدم داره، اما دموکرات‌ها اینطور فکر نمی‌کنن. اونا بیش از حد کوتاه میان، ولی من این کار رو نمی‌کنم. باید از نیروهای نظامیمون حمایت کنیم و هر امکاناتی که لازمه رو در اختیارشون بذاریم. رئیس جمهور هم گفته دیگه نمی‌خواد آمریکایی‌ها کشته بشن و همینطور اجازه نخواهد داد ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. درباره اعزام نیروهای زمینی هم معتقدم نباید هیچ گزینه‌ای رو از قبل رد کنیم، چون ایران قصد آسیب زدن به آمریکا رو داشته. همه گزینه‌ها باید روی میز باشه. در کنار این گزارش‌های کنگره فردا صدای مشابهی در رسانه‌های آمریکا هم شنیده میشه. فاکس نیوز یک مقاله منتشر کرده که خیلی برای من جالب هست. میگه یک ضرب المثلی هست که اونو اطلاق میکنن با آقای ناپلئون بوناپارت. میگه ایشون همیشه میگفته مرحوم که اگر میخواید وین رو بگیرید، وین رو بگیرید. و میگه الان اینم حرف ما به ترامپ هست. ترامپ اگر کاری که قرار نبوده شروع کنی ولی شروع کردی، حالا ما همه در واقع به نمایندگی از این شبکه داره میگه کار رو تمام کن و این جنگ رو ادامه بده، به خاطر اینکه این بحران در هر جایی که برسه بهتر از جایی هست که الان قرار داره. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، همکارم در کنگره آمریکا از واشنگتن. همزمان با ادامه حملات متقابل آمریکا و جمهوری اسلامی، پایگاه نیروی دریایی در زیباکنار هدف حمله قرار گرفته. پیشتر روزنامه تلگراف گزارش داده بود که حدود 200 نیروی حوثی در دانشگاه علوم و فنون دریایی خامنه‌ای در زیباکنار زیر نظر مستقیم نیروی قدس دوره‌های تخصصی رو سپری کردند. در همین حال در واشنگتن، دونالد ترامپ ساعتی پیش گفت شی جینگ پینگ و ولادیمیر پوتین، همتایان روس و چینیش، هر دو به او قول دادند که به ایران سلاح نمی‌فروشند. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، نه فقط حجم حملات بلکه گستره جغرافیایی اونها هم جلب توجه میکنه. زیباکنار در شمال ایران نشان از این داره که الان تقریبا سراسر ایران زیر حملات آمریکاست. بله، البته دلیل خاصی داره. اونجا دانشگاه جامع امام خامنه‌ای نیروی دریایی سپاه هستش که از حدود 13-14 سال پیش، زمانی که تمام این مراکز آموزشی نیروی دریایی سپاه در جاهای مختلف اونجا متمرکز شد، تشکیل شده و تمام آموزش‌های مربوط به افسری، جنگ‌های سطحی، زیر سطحی، موشکی و آموزش‌های یگانه موشکی نیروی دریایی سپاه در اونجا داده میشه و آموزش می‌بینن. و خیلی عجیب هستش که اگر آمریکا داره این تلاش رو میکنه که نیروی دریایی سپاه رو کاهش بده، توانایی‌هاشو، مرتب پایگاهاشو در جنوب بمباران میکنه، این سکوهای موشکی و مرکز و این تیپ‌های موشکیشو حمله میکنه، خب این مرکز اصلی آموزشیشو از بین نبره یا سعی نکنه حداقل آسیب جدی بهش بزنه. و من فکر میکنم این هم در همون راستای تضعیف کردن توانایی اعمال قدرت نیروی دریایی سپاه در تنگه هرمز باشه. چه چیزی فکر میکنید که ممکنه معادله رو به شکلی تغییر بده که بخواد ایالات متحده حملات سنگین‌تری به پایتخت و احیانا اینو دیروز هم به شکلی ازتون پرسیدم اهداف سیاسی رو هدف قرار بده؟ خب من فکر میکنم اهداف سیاسی منحصراً مربوط به اسرائیل خواهد شد و فکر نمی‌کنم که ایالات متحده اون توانایی خاص رو داشته باشه که از نظر اطلاعاتی دنبال بکنه تک تک رهبران سیاسی و فرماندهان نظامی رو به صورت آنلاین، به صورت همزمان و بتونه اونا رو دنبال بکنه و از کار از صحنه برداره. به خاطر اون تجمیع امکانات نرم افزاری، امکانات هوش مصنوعی و توانایی‌های اطلاعاتی و نیروهای انسانی که اسرائیل در ایران داره، به نظر من مجموعش، اون فیوژنش به اصطلاح چیزی نیستش که آمریکا هم اکنون ازش بهره مند باشه در ایران. برای همین اگر بخواد به اون مرحله برسه حتما به کمک اسرائیل نیاز خواهد داشت. البته طبیعتا حملات سنگین اگر تشخیص بده که
رئیس جمهور آمریکا که میخواد وارد اون مرحله بشه، به اهداف در داخل تهران یا در نزدیک تهران حملات جدی انجام بده، طبیعتا این کار از توانایی آمریکا برخوردار هست. ولی من فکر میکنم در نهایت این اسرائیل خواهد بود که میتونه اون همکاری لازم رو و اون انگیزه لازم رو بده به آمریکا که درگیر این مرحله از جنگ بشه. در گذشته هم در زمان جنگ 39 روزه هم اسرائیل بیشتر حملاتی که در تهران و اطراف تهران میشد رو اسرائیل انجام میداد. صنایع نظامی، صنایع موشکی و مرکز امنیتی در داخل تهران. البته من تو این یکی دو روزه من دیدم خبرهایی که برخی پایگاه موشکی یا برخی احتمالا صنایع نظامی نزدیک تهران رو هدف گرفته حملات هوایی آمریکا، ولی فکر نمی‌کنم هنوز به صورت سیستماتیک بوده. هنوز این حمله به پایگاه موشکی سپاه پاسداران که اینقدر مرتب داره به اردن، به بحرین، به کویت، به پایگاه آمریکا حمله میکنن و خسارات وارد میکنن و تلفاتی میگیرن، به صورت سیستماتیک انجام نمیشه و خیلی مقطعی هستش. من فکر میکنم تا اسرائیل وارد این درگیری نشه این کار واقعا یک جنبه خیلی سیستماتیک و جدی نخواهد گرفت. ولی خب حملات به جنوب ایران خیلی سنگین هست طبیعتا. آقای ندیمی، میخوام یه پیامی از یکی از شهروندانمون در بندرعباس رو پخش کنم که میگه دیشب هم برای 5مین بار یک مرکز رادیویی در بندرعباس هدف قرار گرفته و چند زخمی هم به جا گذاشته. شب گذشته برای 5مین بار این مرکز رادیویی در محله تپه علااکبر بندرعباس مورد هدف قرار گرفت و از چند روز قبلش البته دکل‌ها باز شده بود، دکل‌های آنتن بالای ساختمان باز شده بود، ولی باز برای 5مین بار اینجا مورد هدف قرار گرفت و چندین مصدوم هم داشت. آقای ندیمی، این حملات به زیرساخت‌های نظامی مثلا پخش رادیویی چقدر کمک میکنه به محدود کردن توان جمهوری اسلامی برای آسیب رسوندن به کشتی‌ها در تنگه هرمز یا کنترل این آبراه؟ خب در مجموع این مجموعه دکل‌های مخابراتی، مایکروویو، سلولار مربوط به شبکه‌های موبایل، تمام اینها جزئی از یک مجموعه ارتباطی هستش که سپاه پاسداران میتونه استفاده بکنه برای ارتباط برقرار کردن، برای انتقال ارتباطات و جابجایی. حتی اگر در صورت آنلاین نخواد ارتباطی داشته باشه یا قطع بشه ارتباط آنلاین اینترنتی خودش، از این طریق شبکه‌های موبایل میتونه استفاده بکنه، از تلفن میتونه استفاده بکنه و همینطور هم این درون ها رو که به صورت در حالت عادی با ماهواره هدایت میشن با GPS یا گلوناس روسی، میتونن با استفاده از به جای هدایت ماهواره میتونن با استفاده از شبکه‌های موبایل داخلی به اصطلاح سوار بشن روی شبکه‌های موبایل و این هدایت اونها رو بر روی شبکه‌های موبایل بکنن، به خصوص در محیط‌هایی که پارازیت روی GPS هستش. و این یک راه حل جایگزین برای هدایت درون ها هست که ما دیدیم که اوکراینی ها در روسیه خیلی خوب انجام میدن این کار رو و در عمق خاک روسیه بدون اینکه ارتباط GPS داشته باشن و هدایت GPS داشته باشن میتونن این درون ها رو به اهدافشون برسونن و این کار رو احتمالاً میتونن انجام بدن اگر آمریکا تصمیم بگیره که یک سری عملیات تهاجم ساحلی انجام بده، عملیات پیاده کردن نیرو در سواحل رو انجام بده. طبیعتاً باید به طور کامل شبکه ارتباطی رو در سواحل از کار بندازه که شامل مایکروویو و موبایل و حتی ارتباطات رادیویی هم میشه، چون یک سری از پیام ها رو میشه با رادیو منتقل کرد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. خبرگزاری رویترز به نقل از منابع پاکستانی گزارش داده توقف حملات به عربستان سعودی و دیگر کشورهای خلیج فارس الان پیش شرط از سرگیری هر گونه مذاکره تهران و واشنگتن و اسلام آباد. این پیام رو به مقامات ایرانی منتقل کرده. به گزارش رویترز، پاکستان در پی طرح چین در حال بررسی راهی برای از سرگیری مذاکرات با هدف پایان دادن به جنگ دو کشوره. همکارم بزرگمهر شرف‌الدین، رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال، از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. بزرگمهر، روشنه که این معادله کشورهای حاشیه خلیج فارس خیلی داستان رو پیچیده کرده. در ابتدای برنامه هم حتما خودت هم در جریان هستی، گزارش از وال استریت ژورنال رو هم
منتشر کردیم که میگه که ظاهراً بحرین و کویت جنگنده هاشون رو به ایران فرستادن. کجای این معادله الان این کشورهای شورای همکاری قرار گرفتن و چطور واشنگتن داره با کارتون ها بازی میکنه؟ اومدن بحرین و کویت یه تغییر بسیار مهم در جنگ ایران و آمریکاست. من میخوام اگه اینو یکمی بزرگتر نگاه بکنیم، اینه که الان دولت ترامپ در فاز دوم جنگ با جمهوری اسلامی بیایم ببینیم که چه شکلی داره استراتژیش رو به تدریج تغییر میده. بیشتر شبیه تعمیر یه موتور ماشین در حال حرکته. یعنی آمریکا الان فرصتی نداره که ماشین رو متوقف بکنه و اصلاح بکنه. در حالی که داره به جنگ ادامه میده، سعی میکنه که خیلی از انتقادهایی که به جنگ شده تا حالا رو جواب بده و اصلاح بکنه. یکی از انتقادهایی که به جنگ شده بود این بودش که این جنگ خیلی شتاب زده شروع شد. مثلا در مقایسه با جنگ 12 روزه که خیلی هم میگفتن که این جنگ خیلی دیر شروع شد. زمانی شروع شدش که جمهوری اسلامی از نظر موشکی و پهپادی و حتی هسته‌ای خیلی به پیشرفت‌های زیادی دست پیدا کرده بود و اون جنگ دیر هنگام شروع شد. بعد دهه‌ها قبلش مثلا شاید شروع می‌شد. این جنگ آخر خیلی زود هنگام شروع شد و با عجله شروع شد و بدون که آمریکا برنامه‌ریزی‌های لازم واسش کرده باشه. خیلی از برنامه‌هایی هم که داشتن می‌دونیم که درست از آب در نیومد، از نظیر دادن اسلحه به گروه‌های کرد که نتیجه‌ای نداشت. اینجا الان آمریکا داره سعی می‌کنه انتقادهایی که به این جنگ حالا شتاب زده بوده رو اصلاح بکنه. یکی از این انتقادها این بودش که آمریکا نتونسته بودش که یک ائتلاف بزرگی رو تشکیل بده علیه جمهوری اسلامی. الان می‌بینیم که در فاز 2 ترامپ خیلی هوشمندانه اسرائیل رو کنار گذاشت از این جنگ، اما همزمان به کشورهای حاشیه خلیج فارس و کشورهای عربی اجازه داده که وارد این جنگ بشن. حالا شاید این دوتا هم به همدیگه ربط داشته باشه. یعنی آیا شاید اگر اسرائیل هنوز درگیر جنگ بودش کشورهای عربی وارد این جنگ نمی شدن. اما اینطوری که به نظر میاد اینه که آمریکا داره سعی میکنه که در فاز دوم این جنگ بتونه ائتلاف بزرگتری رو در منطقه تشکیل بده علیه جمهوری اسلامی. این ائتلافی که ازش میگی، خب اختلافاتی هم در داخل خود شورای همکاری طبیعتاً به خصوص بین امارات و عربستان وجود داشت که به نظر میرسه الان داره با یک راپروشمانی حل و فصل میشه. آیا این ائتلاف به نظرت از این حالت خجالتی که حمله میکنن ولی نمیگن ممکنه به صورت عیان در بیاد و ائتلافی واقعی و تمام عیار صورت بگیره توسط کشورهای حاشیه خلیج فارس با رهبری آمریکا؟ همین که این اخبار الان راهشون رو به رسانه‌ها باز کردن، این نشون میده که کشورهای حاشیه خلیج فارس میخوان این پیام محکم رو به جمهوری اسلامی برسونن که ما صبرمون تا اندازه‌ای خواهد بود و بعد از اون کنار نمیشینیم. ببینید، خشم کشورهای منطقه از جمهوری اسلامی در حد یه آب شیرین کن نیستش که بگیم که حالا اومده یه آب شیرین کن در کویت رو زده یا مثلا مشکل رفتن برق چند ساعته وجود داره که این کشورها رو نگران کرده. مشکل اول کشورهای حاشیه خلیج فارس مسئله باجگیریه. اینا احساس میکنن که جمهوری اسلامی حالا با هم حمله به این کشورها و زیرساخت‌هاشون و هم طرح مسئله کنترل تنگه هرمز و گرفتن حالا یک مبلغی از کشتی‌های در حال عبور، این داره یک باجگیری میکنه و این باجگیری به معنی یک تأثیری به هر حال روی اقتصاد منطقه خواهد داشت، روی حق بیمه ها و حالا پریمیوم بیمه ها و ریسک تأثیر خواهد داشت. تا حالا روی رتبه اعتباری کردیت ریتینگ منطقه تأثیر نداشته، ولی اگه این جنگ ادامه پیدا بکنه روی رتبه اعتباری این کشورها هم تأثیر خواهد گذاشت و این کشورها رو از جهت سرمایه‌گذاری با سرمایه‌گذاری خارجی با مشکل مواجه خواهد کرد. ببینید، بحث یک جنگ نیست. بحث اینه که الان کشورهای حاشیه خلیج فارس تقریبا میشه گفت 1-2 دهه هستش که سعی کردن از فضای اسلام سیاسی فاصله بگیرن و منطقه خودشون رو حداقل هول بدن به سمت یک ارزش‌های دیگه، ارزش‌هایی که بر اساس توسعه و رفاه شکل گرفته، نه بر اساس اسلام سیاسی که حالا در بقیه منطقه حاکم هست. در این حالت این جنگ الان داره اون ویژن یا اون نگاه کلی و اون سیاست‌های کلی رو به شدت تحت تاثیر قرار میده. به هر حال کشورهای حاشیه خلیج فارس ما میدونیم هر کدومشون سعی کردن یک مدلی از توسعه رو خلق بکنن. در دبی سعی شده مدل مثلا مسکن خیلی
پیش بره در عربستان سعی شده که مدل طرح‌های زیرساختی و همچنین طرح‌های مثلا شهرهای بزرگ پیش بره. خیلی از این کشورها دارن سعی میکنن برن به سمت دیتا سنترهایی که بتونه هوش مصنوعی و اونجا بتونه به شرکت‌های هوش مصنوعی خدمات دراز مدتی رو ارائه بده. این جنگ و این حالا باجگیری جمهوری اسلامی و حملاتی که داره میکنه داره اون سیاست‌های کلی و اون آینده منطقه رو به خطر میاندازه. واسه همین بعیده که کشورهای منطقه اصلا این امکانو داشته باشن که بتونن کنار بشینن و ببینن که اون آینده که اینا داشتن میساختن جلوی چشمشون دود بشه. ممنونم از تو همکارم بزرگمهر شرف‌الدین، رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال. در ادامه تنش در منطقه همزمان با حملات ایران به اهدافی در اردن و کردستان عراق، ارتش کویت ساعتی پیش اعلام کرد مشغول رهگیری پهپادهای شلیک شده از طرف ایرانه. جمهوری اسلامی میگه این حملات در پاسخ به حملات آمریکا انجام شده. در همین حال سعد العجمی، وزیر پیشین فرهنگ و اطلاع رسانی کویت، در مصاحبه با همکارم نگار مجتهدی در برنامه آی فور ایران گفته حملات جمهوری اسلامی به این کشورها با هدف ایجاد شکاف بین کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارس انجام میشه. بخشی از این گفتگو رو با هم ببینیم. یکی از اهداف این حملات ایجاد شکاف بین کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارسه. به این معنا که گفته بشه ما فقط کویت و بحرین رو هدف قرار میدیم و مانند آغاز جنگ امارات، عربستان سعودی، قطر و عمان را هدف قرار نمیدیم. شاید تصور بشه که سایر کشورها خواهند گفت اگر ما رو نمیزنن پس بگذارید کویت و بحرین رو هدف قرار بدن. اما واقعیت این چنین نیست. همه این کشورها از ابتدا گفتن که در یک کشتی نشستند و حمله به هر یک از آنها به معنای حمله به همه آنهاست. در بخش دیگری از این مصاحبه سعد العجمی همچنین با اشاره به کشته شدن یک دختر 11 ساله ایرانی در کویت تاکید کرده ملت‌های منطقه فارغ از اختلاف‌های سیاسی و قومی راهی جز همزیستی مسالمت آمیز ندارند. نخستین قربانی و اولین فردی که در کویت جان باخت یک دختر 11 ساله ایرانی بود که هنگام خواب بر اثر اصابت ترکش کشته شد. من به مردمی ادای احترام می‌کنم که برای بدرقه این دختر بیگناه به گورستان رفتند. مردمی که فراتر از سیاست و فراتر از رفتارهای خصمانه رژیم ملاها با مردم ایران ایستادند. در نهایت واقعیت اینه که نمی‌توان جغرافیا رو تغییر داد. ممکن از هر کسی که می‌خواهید متنفر باشید، از ایرانی‌ها، فارس‌ها، شیعیان، سنی‌ها، عرب‌ها یا هر گروه دیگری. اما این ملت‌ها هزاران سال است که در کنار یکدیگر زندگی می‌کنند و تنها راه پیش رفتن اینه که آزادانه در کنار هم زندگی کنند. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سعدزاده، می‌خواستن یا نمی‌خواستن کشورهای حاشیه خلیج فارس به شکل عجیب و غریبی درگیر این جنگ شدن، به خصوص الان بحرین و کویت زیر ضربات سنگین جمهوری اسلامی هستند. گزارش‌هایی هستش که اینها به طور غیر رسمی حملاتی هم به ایران کردن. قبلا در مورد اماراتی‌ها شنیده بودیم، الان هم حرف از بحرین و کویت هست. آیا فکر می‌کنید که در آستانه یک ائتلاف هستیم؟ ممکنه که بالاخره این کشورهای حاشیه خلیج فارس بگن دیگه بسه و اقدام عملی عیانی علیه تهران انجام بدن؟ امکانش بسیار زیاد هست، ولی این که خود کویت و بحرین وارد عمل شدن نشان این است ما وارد یک مرحله جدیدی از این جنگ شدیم. یعنی همونطور که الان سخنگوی کویتی گفت، تصور این که کویت و بحرین به اصطلاح دو کشوری هستند که جمهوری اسلامی بهشون حمله میکنه و دیگر کشورها مثل عربستان و قطر و امارات رو هر کدوم به دلیل معینی بهشون حمله نمیکنه، دیگه اون دوران به سر آمده و من فکر میکنم که کشورهای خلیج فارس در پی یک راه حل جمعی هستند. این فاز جدید بقیده من شروع شده. علتش هم اینه، من این حرف مثلا فرض کن یک هفته قبل نمی زدم، ولی الان مثل این که اصولا مسیر دیپلماسی قطع شده، مسافرت آقای زیدی نخست وزیر عراق که با یک پیشنهاد مشخص از طرف ترامپ به ایران رفته بود به شکست انجام میده. الان یه هیئت عمانی در تهران هست داره آخرین سعی‌هاشو میکنه که به یک راه حلی برسه، ولی ظاهراً کسانی که در ایران حکومت رو در دست دارن اصرار دارن بر حفظ تنگه هرمز یا
کنترلشون بر تنگه هرمز و این چیزی است که نمیشه عملیش کرد. یعنی کشورهای جهان نمیپذیرن، کشورهای منطقه نمیپذیرن، آمریکا نمیپذیره و تا زمانی که این به اصطلاح خواسته یا این به اصطلاح هدف رهبران جمهوری اسلامی دارن، جنگ ادامه پیدا خواهد کرد. به همین علت رفتن این هیئت عمانی، شما میدونید عمانی ها مخالف هر گونه گرفتن عوارض، گمرک، هر چی اسمشو میراد بذارید در مورد تنگه هرمز هستن، با اینکه خودشون یک بخش از این تنکر رو متعلق به اونها هست، در آبهای سرزمینی اونها هست. رفتن اونجا شاید یک بار دیگه برای آخرین بار به جمهوری اسلامی بگن که این خواسته و هدفی که شما برای این جنگ گذاشتید غیر قابل تحقق. این حرف رو عمانی ها هم در حقیقت شنبه 10 روز قبل، یعنی شنبه نگذشته، شنبه قبلش که جنگ شروع شد دوباره این مرحله، اونجا هم صراحتاً به آقای عراقچی گفتن که تنگه هرمز بایستی آزاد باشه و اینه که چون مسیر دیپلماسی قطع شده و این دو تا کشور هم تبدیل به اهداف همه روزه پهپادها و موشک‌های ایران هستن، چون جمهوری اسلامی نه دیگه به اسرائیل میتونه حمله بکنه نه به امارات در حقیقت میتونه حمله کنه، چون با پهپادهایی که با سیستم دفاعی که امارات برای خودش درست کرد با کمک اسرائیل تقریبا حمله بهش خیلی مشکل هست. اینه که من فکر میکنم که این خبر همونطور که آقای بزرگمهر گفتند، این که این دوتا خبر خودشون به جهان دادن که بله ما عمل کردیم و وارد شدیم، سرآغاز یک مرحله جدیدی است و من فکر میکنم به همکاری مشترک هم بیانجام. در عیان هرچند آقای سعدزاده بیشتر کشورهای حاشیه خلیج فارس پیرو به دیپلماسی بودند و به دنبال راه حل سیاسی، اما در خلوت که با مقاماتشون با تحلیلگرانشون حرف میزنن تقریبا همشون به خاطر ناامنی که تهران ایجاد کرده بعدشون نمیاد اگر حکومت ساقط بشه یا به شکل معناداری تغییر بکنه و تضعیف بشه. به نظر میرسه که خب معادلات طوری بوده که اونها نگران بودن که شاید این عملی نباشه و هزینه بسیار سنگینی رو متحمل اونها بکنه. آیا با این موج جدید حملات آمریکا فکر میکنید که این معادله ممکنه در پایتخت‌های کشورهای حاشیه خلیج فارس تغییر پیدا کرده باشه و به این باور رسیده باشن که این بار عزم آمریکا جدی‌تر هست برای شکستن جمهوری اسلامی به شکلی؟ در تنها این حملات آمریکا من اعتقاد دارم که به علت دیگری این کشورهای خلیج فارس فهمیدن که جمهوری اسلامی فقط با زور و باجگیری و با فشار میخواد در منطقه حکومت بکنه. آخرین وسیله هم تنگه هرمز بوده، فردا ممکنه یه وسیله دیگه اتخاذ بکنه. و یک چیز دیگری هست و اون این که این کشورها دیدن جمهوری اسلامی در پی از بین بردن مدل زندگی اینها هست، مدل زندگی که اینها از دو دهه قبل برای خودشون درست کردن، با این حملات عملاً به مخاطره افتاده، چون سرمایه گذاری قطع شده، چون مثلا پس کنید در امارات توریستا نمیرن و برای این که دوباره بتونن اون مدل زندگیشون رو برپا کنن دو راه هست. یا این که یک حاکمانی در ایران خواهد بود که میپذیرد که امنیت این کشورها رو بهش خدشه وارد نکنه، از تنگه هرمز عبور بکنه، یا اینکه اینها واقعا ساقط بشن، چون راه دیگری برای اونها نگذاشته و امیدی هم نیست که در رفتار این حاکمان جمهوری اسلامی تغییری دیده بشه، به خصوص که هر کسی که حتی به طور سطحی به برخوردهای ایران نگاه میکنه میفهمه چه کسانی در درون ایران به اصطلاح حرف آخر را میزنن. حتی عراقچی و قالیباف هم چندان نقشی ندارد. ممنونم از شما. علی سعدزاده، روزنامه‌نگار از فرانکفورت.
شاهزاده رضا پهلوی ساعتی پیش در پیامی ویدئویی جمهوری اسلامی رو مسئول جنگ، انزوای ایران و بحران‌های کنونی کشور دونست و گفت این حکومت بعد از دهه‌ها عملکرد ویرانگر تلاش میکنه خودش رو مدافع ایران معرفی کنه. او جمهوری اسلامی رو ضد ایرانی خوند و گفت مسئولیت جنگ و پیامدهای اون بر عهده حکومت و حامیانشه. هم میهنان عزیزم، جمهوری اسلامی با دستگاه عظیم دروغ پردازی و تبلیغاتش پس از 47 سال جنایت علیه ملت و میهن ما بار دیگر پشت نام ایران سنگر گرفته است. این فرقه تبهکار ناایرانی و ضد ایرانی با جنگ افروزی و سیاست‌های ویرانگر ایران را به انزوا و نابودی کشانده است و امروز با وقاحت تمام خود را مدافع وطن معرفی می کند. رژیمی که دهه‌ها از خوزستان تا سیستان و بلوچستان را در فقر، محرومیت و بی‌توجهی رها کرده است، امروز برای جنوب ایران اشک تمساح می ریزد. اما ما نمی‌گذاریم حقیقت وارونه شود. این جنگ را جمهوری اسلامی به ایران تحمیل کرده و مسئولیت آن بر عهده همین رژیم و حامیان آشکار و پنهانش است. کسانی که سالها در برابر فقر، فساد، تبعیض و ویرانی کشور سکوت کردند یا در آن شریک بودند، امروز نمی‌توانند با پناه گرفتن پشت نام ایران کارنامه سیاه خود را سپید کنند. همان گونه که رژیم نازی مترادف ملت آلمان نبود، جمهوری اسلامی نیز مترادف ملت ایران نیست. ایران ملت ایران است، نه رژیمی که بقای خود را بر ویرانی کشور بنا کرده است. ملیگرایی واقعی ایستادن در کنار ملت ایران و مبارزه دلیرانه‌شان برای آزادی، رفاه و بازپسگیری میهن است، نه دفاع از رژیمی که 47 سال است جان و توان سرزمین ما را مصرف می کند. هم میهنان، ما برای بازپسگیری ایران از این رژیم اشغالگر ایستاده ایم. این مسیر آسان نیست، اما مقصد روشن است. هر گام با برنامه بر پایه واقعیت‌های میدانی و با تکیه بر منافع ملت ایران برداشته می شود و شما در جریان مسیر پیش رو قرار خواهید گرفت. برای حفظ ارتباط، تلویزیون انقلاب ملی ایران را از طریق ماهواره دنبال کنید و سد سانسور رژیم را بشکنید. تاریکی ماندگار نیست، نور ایران پیروز خواهد شد. فروغ کنعانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت به ما پیوسته. خانم کنعانی، شرح مصیبت تقریبا همه میدونن، تمام اپوزیسیون ایران فکر میکنم بجز خود حامیان اصلی جمهوری اسلامی که طبیعتا جمهوری اسلامی است که عامل این بحران‌های فعلی است، نه فقط مردم ایران، کشورهای منطقه هم الان اون رو دریافتن، اما راه حل مشخصی هم ارائه نمیده. جایگاه خود او الان کجاست؟ چه راهکاری پیش رو هست؟ این که فقط بمونید و منتظر بمانید تا پیامی برسد، فکر میکنید که جواب خواهد داد به طرفداران او؟ درود بر شما. منظور شما خود شخص شاهزاده است در این پیامی که فرستادن، درست متوجه شدم؟ بله بله. بسیار. ببینید، نکته بسیار خوبی بود و من منتظر این سوال بودم. واقعیتش اینه که ما مجبوریم به عنوان دیاسپورایی که در خارج از ایران، یعنی به عنوان گروه‌های مخالف جمهوری اسلامی که در خارج از ایران هست، به صورت خیلی خلاصه تقریبا در فضای امن‌تری نسبت به مردمی که در داخل ایران هستند، به هوش مردم، به هوش اجتماعی و به اراده ملت ایران در داخل مرزها فعلا اعتماد کنیم. کاری که میشد انجام داد همین سلسله مراتبی بود که در این مدت شما در 2 سال گذشته رو نگاه کنید. من دوست دارم اون نقطه عطف رو بگذارم زمانی که رئیسی مرد
حالا به هر طریقی در اون حادثه یا کشته شد یا به هر اتفاق دیگه بخوایم منسوبش کنیم، تا الان این سلسله مراتب همین سیاستی که در واقع صدای مردم داخل رو به خارج انتقال بدید و در واقع بخواید بین جمهوری اسلامی و مردم ایران تفاوت قائل بشید و این رو در دنیا هم جا بندازید که بین این دو تفاوت قائل بشن، یعنی دقیقاً این دو رو یکی ندونند، کار رو به اونجا رسوند که الان واقعیتش درست جمهوری اسلامی هنوز سقوط نکرده ولی در ضعیف‌ترین حالت ممکنشه. من هر لحظه در واقع میبینم که تنها نگرانی که در جامعه وجود داره اینه که جمهوری اسلامی علیرغم جنگ باقی بمونه و این نگرانی از اینجا میاد که همه میدونند که این در واقع حاکمیت به قدری ضعیف شده که فقط باید چوب زیر بدنه موریانه خوردش بزنید تا بتونید در واقع زنده و سرپا در سیستم نگهش دارید. در واقع این خودش نوعی اذعان به این هست که ضعف جمهوری اسلامی در از دست دادن سرانش، متحدانش و از همه مهمتر اون اعتماد دروغینی که سعی کرده بود در طی این سالها مقداری با سیاست چماق و هویج البته ایجاد کنه، به خصوص در بین کشورهای منطقه، الان همه اونها ریخته. یعنی جمهوری اسلامی در آستانه یک دوگانه وحشتناک، یا یک ائتلاف جهانی علیه خودش، یا اینکه در واقع با یک امتیازدهی وحشتناک و با قبول برخی شرایط بخواد ابقا بشه و بعد تازه اونجا با مشکل اصلیش که مردم هستن مواجه بشه. چون اینو ما نمیگیم، خود متخصصینی که در داخل هستن وابسته به حاکمیت هستن از بحران‌های وحشتناک اقتصادی خبر میدن و از همه مهمتر تخصیص منابع مالی هم، یعنی بر فرض که سیستم بخواد با حمایت یا با هر چیزی از نیابتی‌ها یا هر چیز دیگه بر فرض محال حالا به هر حال بر جا بمونه و به قول معروف منابع مالیش هم آزاد بشه به خاطر اینکه صلح کنه، به سمت مردم نخواهد بود. باز میره به سمت برنامه‌های اتمیش، باز میره به سمت برنامه‌های موشکی و هر چیز دیگری که در نهایت اون سیستم فکری و عقیدتی خودش رو پابرجا میکنه. نتیجه چیه؟ نتیجه اینه که دوباره به قول معروف علی میمونه و حوزش، مردم میمونن یک حاکمیتی که به فکر اونها نیست. ما مجبوریم به هوش این مردم اعتماد کنیم و در واقع فقط میتونیم به قولی هدایتگر جریانی باشیم که از داخل اعلام حضور میکنه، اعلام وجود میکنه در خیابان و فقط میتونیم در واقع اون رو شکل بدیم. به فراخوان 18 و 19 نگاه کنید، یک بار دیگه برگردید و چیزی که شاهزاده رضا پهلوی در اون فراخوان گفت رو گوش بدید. گفت شما در خیابان هستید، حالا ما برای اینکه این جمعیت به صورت متمرکز بیاد بیرون که خطر در واقع کشته شدن اتفاقا کمتر بشه، میدان میلیونی ایده در دنیا که نیروهای سرکوب اساسا اسلحه‌شون رو زمین بگذارن، نه اینکه تعداد بیشتری رو بکشن. در اینکه در ایرانی مسئله جور دیگری رقم خورد، این قابل پیش بینی نبود، این یک حقیقته. در واقع ایده میدان میلیونی در تمام دنیا کاملا متفاوت جواب داده بود. یعنی هیچ کس چنان دشمنی با ملت خودش قرار نداشت که اینجوری یک خاموشی الکترونیک و برق واقعا ایجاد کنه و شروع کنه به این حجم از کشتار. در واقع اونجا هم حتی شاهزاده رضا پهلوی بر مبنای آنچه که بود فراخوانشون رو تنظیم کردن و در واقع سعی کردن که بگن خب حالا ما میتونیم یک تایمی رو تعیین کنیم آخر هفته است، اگر میخواید در این تایم بیرون بیاید. در واقع این قضیه هم همینجور ادامه پیدا میکنه، وگرنه در واقع این سرمایه اجتماعی کاملا به هدر میره و این به هدر رفتن سرمایه اجتماعی برای جمهوری اسلامی یک نعمت خواهد بود. آقای فرخزاد، اینکه میتونه کشتار رو بیشتر کنه و از همه مهمتر اینه که میتونه در واقع به هر نحوی استفاده تبلیغاتی بکنه از این قضیه برای بقای خودش. ممنونم از شما. فروغ کنعانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت. منابع آگاه به ایران اینترنشنال میگن حکم اعدام اکبر عربزاده و برادرش مهدی عربزاده از بازداشت شدگان اعتراضات دی 1404 تایید شده. این دو برادر 20 دی در منطقه چمران اصفهان به دست نیروهای امنیتی بازداشت و بعد از بازجویی به زندان دستگرد منتقل شدند. اکبر و مهدی عربزاده با اتهام محاربه محاکمه شدند و همچنان در زندان دستگرد اصفهان نگهداری میشن. در همین حال عفو بین‌الملل از جمهوری اسلامی خواسته فوراً اجرای حکم اعدام بنیامین نقدی، ورزشکار شیرازی و از بازداشت شدگان اعتراضات دی رو متوقف کنه. به گفته این سازمان، دادگاه انقلاب شیراز بنیامین نقدی رو با اتهام فساد فی الارض به اعدام محکوم کرده. عفو بین‌الملل همچنین گفته اعترافات بنیامین نقدی پیش از برگزاری دادگاه از رسانه‌های حکومتی پخش شده و درباره اجباری بودن این اعترافات ابراز نگرانی کرده.
همزمان اتحادیه اروپا هم 5 قاضی دادگاه‌های انقلاب جمهوری اسلامی رو به دلیل صدور احکامی مثل اعدام، حبس‌های طولانی و شلاق برای مخالفان سیاسی، فعالان حقوق بشر و اقلیت‌های مذهبی تحریم کرده. کایا کالاس مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم گفته با وجود تمرکز جهان بر جنگ خاورمیانه، سرکوب مردم ایران نباید از نظر دور بمونه. امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، به نظر میرسه که یکم توجه به موضوع حقوق بشر و اعدام‌ها در ایران دوباره داره پررنگ میشه. حالا دلیل سیاسی داره یا نه رو نمیدونم، ولی از رئیس جمهور آمریکا گرفته تا عفو بین‌الملل تا اتحادیه اروپا به نظر کمی بیشتر از جریان جنگ الان دارن بهش میپردازن. من فکر نمی کنم که بیشتر از جریان جنگ باشه، چون جنگ یک مسئله بسیار فراگیر هست و تاثیراتش بسیار عمیق‌تر هستش. بنابراین ما در برهه‌های مختلف دیدیم. نه، مقصودم از اوج روزهای جنگ هست، از روز 40 روز جنگ منظورم بود در مقایسه با. ببین الان داره هر شب 100 جا رو داره آمریکا میزنه دیگه. الان وسط ما الان درسته که توجه رسانه‌ای کمتر ممکنه بشه به خاطر اینکه مثل جنگ اوکراین که اولش تمام خبرگزاری رفتن اونجا، برنامه‌شون اونجا پخش می‌کردن، بعد الان هنوز 4 سال 5 سال جنگ هستش و همچنان جنگ ادامه داره. در ایران هم همینطور. الان تاثیرات جنگ ممکن استش که برای من و شما که مثلا از خارج کشور هستیم کم باشه، ولی برای کسانی که در داخل ایران هستن بسیار واقعی و عینی هستش و هر روزه هست. یعنی شما ببینید مثلا افرادی که در ایران هستن وقتی در شبکه‌های اجتماعی میان توییت میزنن یا عکس میزنن یا احساساتشون رو بیان میکنن، کاملا جنگ وجود داره. ببینید در مورد آقای ترامپ هم که در خصوص اعدام ها صحبت میکنه، ببینید آقای ترامپ الان داره 4 ماه از اولا گفت از مردم میخواد حمایت بکنه، بعد گفت برین ساختمونا رو بگیرین، بعد در طی ماه‌های گذشته بارها روی یک منحنی بالا پایین اینکه حالا بریم مذاکره بکنیم، مقامات جمهوری اسلامی عوض شدن، تغییر رژیم صورت گرفته. اتفاقا اینا خیلی باهوش هستن بعضیاشون، اتفاقا اینا میشه با اینا از این بحث رفته به وقتی که کارش به گیر کرده گفته که به هر حال رسیده به مسئله حقوق بشر. مشخص هستش که کاملا استفاده ابزاری هست. یعنی آقای ترامپ الان بخواد که نماینده و سفیر حقوق بشر باشه و فکر کنیم که مثلا حرفی که میزنه یعنی که توجهش به حقوق بشر بیشتر شده، خب ما یه خورده از فضا فاصله میگیریم. چون که ولی این مسئله مهمی هست، مسئله حقوق بشر مسئله مهمی هست. خود شما تو برنامه‌تون یادتون هست قبل از جنگ وقتی یک بازداشتی صورت میگیره، وقتی که خبر اعدام مطرح میشد، کاملا در صدر خبرها بود، رسانه‌های جهانش توجه میکردن، سازمان‌های بین‌المللی بهش واکنش میدادن و فشار در واقع روی جمهوری اسلامی بحث حقوق بشر زیاد بود. یعنی در واقع یکی از موضوعاتی که معمولا در صدر اخبار بود در حوزه ایران، حالا بحث هسته‌ای و مذاکرات و اینجور چیزا بودش، ولی خب مسئله حقوق بشر مسئله اصلی بود و فشار در این زمینه از طریق شورای حقوق بشر، سازمان ملل، بخش‌های مختلفش و دولت‌های مختلف ادامه داشت. بیانیه‌ای که داده میشد، تحریمی که الان مثلا تحریمی که اتحادیه اروپا داره انجام میده در خصوص چند تا قاضی که احکام مرگ صادر میکنن اینها. ولی جنگ باعث شد که اساساً بحث‌های جدی که وجود داشت در خصوص حقوق بشر و فعالیتی که در طی سال‌های گذشته شده بود کاملاً به کنار بره و مسائل امنیتی و مسائل مرتبط با جنگ کاملاً احاطه بکنه کشور رو و حکومت همچنان به سرکوبگری خودش ادامه بده. یعنی حکومت از یه طرف سعی کنه که پایگاه اون نیروهای طرفدار خودش رو بسیج بکنه و از طرف دیگه سرکوب ادامه بده و این سرکوب ادامه داره و تا زمانی که جنگ وجود داره و تهدیدها وجود داره این سرکوب‌ها ادامه خواهد داشت و خیلی سخت میشه انتظار داشت که این موضوع حقوق بشر که موضوع اصلی باشه، موضوع مسلطی باشه در خصوص ایران و متاسفانه هزینه‌اش مردم ایران میدن و حالا بعد که تا روزهای آینده هفته آینده سرمشق جنگ به کجا خواهد کشید. ممنونم از شما. امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان با ما و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب دوباره ببینید.